بغاوت و برابر هیچ نظام اسلامی جایز نیست، با خصوصا امارت اسلامی. امارت اسلامی گفتید در یک مجلس هم ما گفتم، تقریبا ما گفتم که من ملای نظام نیستم، 90% نظام خدا در افغانستان حاکم است. ملاحظه در برابر امارت اسلامی هیچ وجود نداره. تعارض، معارضه، مناقشه، قیام مسلحانه، تخلف، همش بغاوت شمرده میشه. این جواز نداره از لحاظ شریعت اسلامی و ما این جواز نمیدیم. پارتی جور کردن، تنظیم جور کردن و اصطلاح حزب جور کردن به خاطر که نظام اسلامی تضعیف شود در شریعت جاگاه نداره به هیچ صورت، نظیرم نداره. میدونی بی؟ با او پیغام دارم که اکنونم فرصت داری که از کارهای نامشروع، خلاف شرعی، مخالف از دین خدا دست بکشی. به هر قسمی که میشه باید با امارت اسلامی در تفاهم شوی. امارت اسلامی را او شبهات خدا به امارت اسلامی ارائه کنی، خواستتون ارائه کنی، جوابتون بگیری و بگذاری که افغانستان دارای یک امارت اسلامی قوی، نظام اسلامی قوی باشه، تا ای که جوانای وطن بتونه به دادرسی مسلمانای مظلوم در کشورهای دیگه رسیدگی کنه، مثل فلسطین که مظلوم هستند و کسی به دادشون نمیرسه. نظام اسلامی باید قوی باشه، نیرومند باشه. فقهای اسلام حکم میکنن طور قوی باشه که مردم مغلوب کنه. یعنی کسی که در خطه زندگی میکنه احساس کنه که حکومت در پشت سرم است، اگر من کدام واکنشی نشان بدم با واکنش جدی حکومت اسلامی ما روبرو میشم. میدونی بایی؟ این بناهن اینی تنظیم جور کردن ها به خاطر اغراض فاسده ای جرم است، قابل تعذیر می باشه. این نفرها قابل تعذیر است. این قسم مردمی که جور کنه از نظر ما قابل تعذیر است مطابقشان. یعنی تعذیرش با فرق میکنه، 15 روز بندیگری، 1 ماه بندیگری، اگه زیادتر بود 6 ماه بندیگری، اگه زیادتر بود چند تا خمچه و درم زده شود. نظام دموکراسی ما در زمان قیام دموکراسی حکم کردیم که این نظام کفری است و فعلا خو هر ملا صاحبی را حکم میکنه که این نظام کفری است، ولی ما در وقتش با دلایل حکم کرده بودیم که نظام دموکراسی نظام کفری است. او نظامی که به خواست کافر در جامعه اسلامی، در کشور اسلامی او پیاده شود، او نظریه کفری است. ای برادرم از امو زندیقایی است که در ظاهر خود مسلمان نشان میده. در حکم ما که یکی از امی به اصطلاح شما علمای وطن هستم، این شخص به نزد ما زندیق بوده است و زندیق است. اکنون هم ما حکم میکنم که این زندیق است. اگر کسی در برابر قانون خدا میخواه که قانون یک بشر جاگزین شود، ما این انسان زندیق میدونم و از این طریق میخواه که افغانستان دویم بار به بدبختی بکشانه. اگرچه ما ملای بیماش و بیتن خواستم بودیم، ولی زندیق است. این زندیق است. اگر دلایل شما خواسته باشی بود وقتش مرا بگویی، ما دلایل به ارائه میکنم. جوان پیامم به جوانای پنشیر همون پیام است که بس جمعی به همه جوانای کشور عزیزم و افغانستان است. پیام به جوانای پنشیر فرق از جوانای سایر کشور نمی کنه. کلشون یک پیام است: به خدمت، به دفاع از امارت اسلامی آماده باشند. پیامم همیست.